جایی هست که هنوز ملت ها و رمه ها در آن هستند، اما نه اینجا نزد ما برادران. اینجا دولت ها هستند. دولت چیست؟ پس اکنون گوش با من دارید تا کلام خیش را درباره مرگ ملت ها در میان بگذارم. دولت نام سردترین همه هیولاهای سرد است و به سردی دروغ میگوید و این دروغ از دهانش برون میخزد که من دولت همان ملتم. این دروغ است. آنان که ملتها را آفریدند و بر فرازشان ایمانی و عشقی آویختند آفرینندگان بودند و اینسان زندگی را خدمت گذاردند. اما نابودگرانند آنان که بهر بسیاری دام می نهند و دولت می نامندش. اینان یک تیغ و 100 آز بر فراز آنان می آویزند. آنجا که هنوز ملتی بر جاست دولتی در کار نیست و از او چون چشم بد و زیر پا نهادن سنت ها و حقوق بیزارند. این نشانه را به دست شما می دهم. هر ملت با زبان نیک و بد خویش سخن می گوید. همسایش این زبان را در نمی یابد. او این زبان را بر پایه سنت ها و حقوق خویش بنا کرده است. اما دولت به همه زبان های نیک و بد دروغ می گوید و هرچه بگوید دروغ است و هرچه دارد دزدی است. همه چیزش دروغین است. این جانور گزنده با دندانهایی که دزدیده است میگزد. اندرونش نیز دروغین است. در هم کردن زبان نیک و بد من این نشانه را چون نشانه دولت به دست شما میدهم. به راستی این نشانه خواست مرگ است. به راستی این اشارتی است واعظان مرگ را. بس بسیاران همچنان زاده می شوند. دولت را برای زائدان ساختند. بنگر که بس بسیاران را چگونه به خود می فریبد، چگونه آنان را می درد و می جود و نشخوار می کند. از من بزرگتر بر روی زمین هیچ نیست. منم انگشت سامان بخش خدا. هیولا چنین می فرد و تنها درازگوشان و کوته بینان نیستند که در برابرش به زانو میافتند. آوخ او در گوش شما جانهای بزرگ نیز دروغهای بی فروغش را زمزمه می کند. آوخ او می شناسد دلهای سرشاری را که خواهان برباد دادن خویشند. آری او شما را نیز می شناسد. شما چیرگان بر خدای کهن را. شما در نبرد خسته شدید و خستگیتان اکنون بت نو را خدمت می گذارد. او دوست دارد پهلوانان و شریفان را پیرامون خیش گرد آورد. این بت نو خوش دارد که در تابش خورشید وجدانهای پاک خود را گرم کند. این هیولای سرد اگر او را پرستش کنید شما را همه چیز خواهد داد. این بت نو این گونه برق فضیلت و نگاه چشمان پر غرورتان را بهر خویش میخرد. او میخواهد شما را همچون دانه ای برای به دام آوردن بس بسیاران به کار گیرد. آری ابزاری دوزخی فراهم شده است. یک اسب مرگ که جرنگا جرنگ زیورهای شوکت خدایی از آن برپاست. آری اینجا بسیاری را مرگی فراهم کردند که به نام زندگی بر خویش میبالد. به راستی چه خدمت جانانه ای به همه واعظان مرگ. دولت آنجاست که همگان از نیک و بد زهر نوشند. دولت آنجاست که همگان
از نیک و بد خود را بر باد می‌دهند. دولت آنجاست که خودکشی اندک اندک همگان زندگی نام گرفته است. بنگرید این زائدان را، اینان آفریده های سازندگان و گنجینه های فرزانگان را می دزدند و دزدیده های خود را فرهنگ می نامند و همه چیز در دستشان به بیماری و بلا بدل می شود. بنگرید این زائدان را، همیشه بیمارند، زرداب خود را بالا می آورند و روزنامه اش می خوانند. یکدیگر را می بلعند اما یکدیگر را نیز نمی توانند بگوارند. بنگرید این زائدان را، هرچه بیش ثروت گرد می کنند مسکین تر می شوند. در پی قدرتند این ناتوانان و نخست اهرم قدرت پول بسیار. بنگرید بالا خزیدن این بوزینگان چالاک را، ببینید که چگونه از بر و روی یکدیگر بالا می روند و این گونه یکدیگر را به لای و لجن و گودال فرو می کشند. همگی در پی نزدیکی به اورنگند، این است جنونشان. چنان که گویی نیکبختی بر اورنگ تکیه زده است. ای بسا لای و لجن بر اورنگ تکیه میزند و ای بسا اورنگ بر لای و لجن. اینان همه در چشم من دیوانگانند و بوزینگان بالا خزنده و جانوران پر جوش و خروش. بتشان آن هیولای سرد نزد من بویناک است. نزد من اینان همه، این بت پرستان همه بویناکند. برادران، میخواهید در دمه پوزه ها و آزهای ایشان خفه شوید؟ همان به که پنجره ها را بشکنید و به هوای آزاد بجهید. از بوی گند دوری کنید، بپرهیزید از بت پرستی زائدان. از بوی گند دوری کنید، بپرهیزید از دود و دمه این قربانی های انسانی. زمین هنوز برای روانهای بزرگ گشاده است. هنوز چه بسیار جایها که برای تنهایان و جفتهای تنها تهی است. چنان جایهایی که بر گردشان عطر خوش دریاهای آرام وزان است. درهای زندگی آزاد هنوز به روی جانهای بزرگ گشاده است. به راستی هرچه کمتر داشته باشی تو را کمتر دارند. خوشا اندک تهی دستی. آنجا جایی که دولت پایان میگیرد انسانی آغاز میکند که زائد نیست. آنجا سرآغاز سرود انسان بایسته است، سرآغاز آن نغمه یگانه و بی همتا. آنجا جایی که دولت باز میایستد، هان برادران نمیبینید رنگین کمان و پلهای ابر انسان را؟ چون این گفت زرتشت.